تصور کنید پلکاتون رو میبندین، خواب شبانی خوبی رو تجربه میکنید و صبح با ذهن، بدن و روانی سرحال بیدار میشید. جملات تأکید مثبت قبل از خواب دقیقاً به همین منظور استفاده میشن. تصویرسازی و فراخواندن انرژی های آرامش بخشی که شما رو به پیشگاه آسودگی هدایت میکنه. اگر این موضوع رو بپذیریم که ذهن ناخودآگاه انسان حرفها و افکار اون رو به عنوان واقعیت میپذیره، پس تغییر فکرهای منفی به فکرهای مثبت میتونه در همه جنبه‌های زندگی به سود فرد باشه. تکرار جملات تأکیدی مثبت قبل از خواب این افکار مثبت رو در ضمیر ناخودآگاه شما تهنشین میکنه و افکار منفی رو از بین میبره. جمله تأکیدی رو انتخاب کنید که بیشتر از همه شما رو جذب میکنه و درست قبل از اینکه به خواب برید 10 بار تکرارش کنید. ممکنه فشردن آروم و تک به تک انگشتان دستتون به شما کمک کنه تا تکرار 10 تایی رو راحت تر دنبال کنید. معنای عبارات تأکیدی رو در ذهنتون مجسم کنید. بگذارین اون احساس در درون شما متجلی بشه. تصور کنید بدن و ضمیر ناخودآگاهتون این عبارات رو به خودش جذب میکنه. دوستان عزیزم، لطفاً ویدیوی ما رو لایک و سابسکرایب کنید و به کانال خودتون ملحق بشید تا از ویدیوهای بعدی ما جا نمونید. چه چیزی به شما کمک میکنه حتی بعد از یک روز دراز و پر استرس خوابی آروم داشته باشید؟ کدام باورهای منفی رو نگه داشتید که مایلید اونها رو رها کنید؟ میخواید چه باورهای مثبتی رو جایگزین اونها کنید؟ لطفاً جملات مثبت تأکیدی خودتون، افکار مثبت و روش‌های بهبود خوابتون رو با ما و دیگر دوستان در کامنت ها به اشتراک بگذارید. همچنین میتونید این جملات رو با عزیزانی در میون بگذارید که سزاوار خواب خوب شبانه‌اند. همیشه روزتون رو با افکار مثبت به آخر برسونید، چون مهم نیست چه روز سختی رو پشت سر گذاشتید. فردا فرصتی تازه است برای ساختن یک روز بهتر. یادتون باشه اگر میخواهید آرامش داشته باشید، فردا رو با خودتون به رخت خواب نبرید. حالا بریم سراغ جملات تأکیدی. این یک تمرین بسیار قدرتمندی هست که میتونید قبل از خواب انجام بدین. دستتون رو روی قلبتون بذارید و بعد از من تکرار کنید. من الان تمام خشم، ترس، گناه، شرم، انرژی و احساسات پایین رو که امروز نسبت به خودم داشتم رها می کنم. الان به طور کامل رها می کنم. من حالا لایق همه نعمت‌ها، زیبایی‌ها و عشق و فراوانی که به سمت من میاد هستم. لطفاً من رو با شادی زیاد، عشق زیاد، شفای زیاد، پذیرش زیاد، قدردانی زیاد و هدف بیشتر پر کن. من کافی هستم. من دوست داشتنی هستم. من امن هستم. من لایق هر چیز زیبایی که در سر راه من میاد هستم. من آماده هستم و دوست داشتنی. اینها رو هر شب به مدت 7 روز قبل از خواب بگید و ببینید که چگونه هر چیزی در زندگی برای بهتر شدن کاملا تغییر کنید و شما رو در روز حمایت میکنه. امتحان کنید. با حس خوب در زیر ویدیو بنویس و مکتوب کن: من این عاشقی را عاشقانه دوست دارم.